وقتی در مورد پرستو حرف میزنیم یاد جثه کوچک و زیبا و آوازش میافتیم. پرنده‌ای که نماد روشنی، آب و هوای خوب و آفتابیه. اما انگار رسالت پرستوها، یا بهتره بگم همه پرستوها تو کل جهان در این مورد خلاصه نمیشه. چرا که پرستوهایی هم هستند که با استفاده از ویژگی‌های جنسی مردم رو گول میزنن، به دام میندازن یا حتی باعث قتل و کشته شدنشون میشن. این موجودات که انسان هستن نه پرنده، با استفاده از ویژگی‌های جنسی و زیبایی‌های جنسیشون شما را به دام میندازن و باعث دردسری جدی تو زندگیتون میشن و حتی بعضی اوقات شما تو دامشون گیر میافتین و از اون بیخبرین. تو این ویدیو قرار نیست در مورد تاریخ و یا عملیات‌های پرستوها صحبت کنیم، اما بد نیست که یه پیش زمینه از این گروه یا حتی فرقه داشته باشیم. پرستوها که دختر و کلاغ‌ها که پسر هستند، انسان‌های زیبا و باهوش بودند که در مدرسه‌های خاصی در شوروی قدیم تعلیم می‌دیدند تا با استفاده از همین ویژگی‌ها سیاستمداران و سران دیگر دولت‌هایی که با شوروی مخالف بودند رو به صورت مرموزانه و حرفه‌ای و همونطور که گفتم با ویژگی‌های جنسی و اشوه‌گری به دام بندازن، اطلاعات کسب کنن یا حتی به قتل برسوننشون. و حتی این گروه همین الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم هم نه تنها در شوروی بلکه در تمام نقاط جهان وجود دارند و دارند به فعالیت خودشون ادامه میدن، اما به روش‌های مختلف و جدید. پس اگه بخوایم یه نتیجه گیری در این مورد بکنیم، پرستوها باعث ضعف، دردسر و مشکلات برای میزبان خود می شدن. و حالا یه سوال، آیا پرستو در زندگی من یا شمایی که داری این ویدیو رو میبینی هم وجود داره؟ متاسفانه باید بگم بله، وجود دارن، اما به صورت کاملا برنامه ریزی شده و زیرکانه و به ظاهر بی خطر که باعث میشه شما از حضورشون بیخبر باشید. خب حالا چرا باید برای افراد معمولی مثل من یا شما پرستو استخدام بشه؟ مگه ما سیاستمدار یا کاره‌ای تو دولتی؟ همونطور که بهتون گفتم، راه و روش و اهداف پرستوها در طول این سالهای طولانی عوض شده و حتی آنها برای ما مردم عادی هم برنامه‌های بخصوصی تدارک دیدن که اسمش رو چی گذاشتن؟ پورن، یا بهتره بگم صنعت بزرگ و سرمایه داره، پورنوگرافی. بله درست شنیدین. و اگه حالا 2000تون جا افتاده باشه و متوجه شده باشید، کاملا این مسئله براتون روشن میشه که چرا این صنعت روز به روز قوی‌تر، جذابتر و حتی از لحاظ تنوع بیشتر و بیشتر می شود. انسان‌های ناآگاه و از خدا بیخبر رو با استفاده از همین ویژگی‌های جنسی به دام میندازن و تا میتونن اونها رو ضعیف و ضعیفتر میکنن. تا به حال دکتر یا روانشناس یا حتی مردم عادی و غیره رو دیدین که از این صنعت تعریف مثبت و خوب بکنن یا دیدنش رو حتی رواج بدن؟ قطعا نه. چرا؟ چون این صنعت یا روشن فکری جدید کاملا اشتباه و آسیب رسانه، چه برای مردها و چه برای زنها، و متاسفانه بیش از 60% مخاطب این محتواهای آشغال مردها هستند.
قشری تاثیرگذار و سازنده که با استفاده از این محتواها بسیار ضعیف کردنشون. مشکلات جنسی و روحی که برای مردها به وجود میارن همانا میل نداشتن به سازندگی، به حرکت، پایین اومدن میزان تستوسترون و سو دادن به سمت همجنسگرایی و حتی ایجاد دید فقط جنسی به بانوان و موارد خاص مثل خودکشی و اختلال‌های روانی هم همانا. و حتی لازمه که به این مورد هم اشاره بکنیم که پرستوها و صنعت پورن عامل اصلی جدایی و دور شدن و اختلاف بین مردها و زنها هم هست. حالا سوال آخری که به وجود میاد، چرا باید همچون جنایات آشکاری در حق مردم بیگناه انجام بدن؟ به دلیل کم کردن جمعیت، نگه داشتن مردم تو ترس و نادانی تا بتونن هر کاری که خودشون میخوان پشت پرده انجام بدن، درگیری با مسئله های پوچ برای جلوگیری از شکوفایی مردان و زنان، یا بهتره بگم مردم جهان. قضاوتش با شما و نظراتتون رو برام کامنت کنید و در انتها خودتون رو تا میتونید از این محتوا دور و در امان نگه دارید و سالم زندگی کنید و تا جایی که میتونید سعی کنید این آگاهی رو بین دوستان و آشنایان نشر بدید. خیلی متشکرم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید و چنل رو ساب کنید. تا ویدیو و برنامه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپرم و میبینمتون.